این هفته خبر تو خبر داره براتون از نمایش جنازه گردونی عظما و سرگردونی بسیجی های صاحب مرده. به مردم میگن که از دماوند را بیفتید. ما بعد از نماز صبح اومدیم چه جمعیتی داره از شهرستان میاد، از ترمینال شهر میاد، بعد هی زیرنویس دارن میکنن که از دماوند یهو میگن از بعد از میدون امام حسین که هیچی، چهارراه ولیعصر و میدون فردوسی و چهارراه انقلاب هیچی، بعدش تو خیابون آزادیه. مردم کلی برگشتن. صداقت چرا ندارید؟ بگید آقا امنیت، یعنی امنیت رو با حرف نادرست میخواید درست کنید؟ حتی تابوت ها هم از این سرگردونی در امان نموندن. خلاصه که بعد جوری مهار اوضاع از دست کینگ مجتبی در رفته. از اون طرف برای بازارگرمی مجبور به این بسیجی های صادراتی و اجرای این نمایش های مسخره شدن. لس آنجلس تشریف آوردین؟ برای مراسم آقا تشریف آوردین کلا؟ عهد دروغ. همه وطن فروشای لس آنجلس وایستادیم، حتی عکسمون رو پخش کردن به عنوان عامل جمهوری اسلامی، در حالی که ما هیچ چیزی با حکومت نداریم. قبل 18 تو خود مراسمم اینطوری با خالی باف تصفیه حساب کردن. خالی باف عراقچی پس خون رهبرم چی؟ خالی باف عراقچی پس خون رهبرم چی؟ حرف ما یک کلام انتقام انتقام، حرف ما یک کلام انتقام. اعضای استبل ولایت هم که به در بسته خوردن اومدن وسط خیابون داد و بیداد کردن. بنده بودم که گفتم قالیباف تو رفیق حاج قاسم بودی، تو بودی که نمیدونم چی و کجا بودی، باید من جلوی اینایی که میگن مملکت با آمریکا معاوضه میکنیم بگیرم یا تو؟ این توهینه به قالیباف. البته زرشکیان هم از این لگد پرانی های مداحان ولایی بی نصیب نموند. به دل مردم ما موند که مسئولین همسطح و همتراز با رئیس جمهور آمریکا، یعنی شخص رئیس جمهور ما، یه بار تو دهن این آدم بزنه. یکی از نوه‌های خمینی هم که دید تنور داغه، اینطوری خمیر رو به تنور چسبوند و به مذاکره کننده های نظام اینطوری توپید: هر کس پیام دوستی به امریکا بفرستد دهانش خبیث و نجس است. پزشکیان که با امضای تفاهمنامه یابو برش داشته بود، اینطوری سیبل جفتک پرونی های بسیجی شد. شنیدم آقای پزشکیان ناراحت شده که توی خیابون مردم بهش گفتن مرگ بر سازشگر. آقا شما با امضای قاتل رهبر ما با افتخار عکس گرفتی، همین که با لباس زن فرار نمی‌کنی برو خودتو شوک کن، همین که مردم هنوز آتیشتون نزدن برید خودتون رو شوک کنید، توبه کنید برگردید. توی این آشفته بازار مهره های باند رقیب هم دست به کار شدن و اینطوری قر میزنن. من مطمئن هستم اینا به محض که شرایط دوباره آروم بشه شروع میکنن دو قطبی ساختن. حتما میرن سمت حجاب، حتما میرن دوباره سمت اینترنت، حتما میرن سمت این چیزهایی که برای مردم تمام شده هست. صادق زیبا کلام مگه دستگیر نکردن؟ بله. خب چرا اینا رو دستگیر نمیکنن؟ اینا که بدتر دارن میگن. نه اینا پرونده هاشون گم شده. اینا که دو سه شبه میان توهین میکنن و فحش میدن چون میدونن این تندروها، چون میدونن قراره یواش یواش کنار گذاشته، شاید هم دفعی کنار گذاشته بشن و برای همینه که دارن دست و پا میزنن. حالا بشنوید از قائم پناه که چند وقت پیش برای ولی فقیه نورسیده شاخ و شونه کشیده بود. رئیس جمهور ما، رئیس مجلس ما، اعضای شام ما، مراجع تقلید ما همه طرفدار آمریکا و اسرائیل شدن، فقط یک عده خاص طرفدار اسرائیل نیستن. مردم در کف خیابون با انتشار این ویدیوها یادآوری کردند
که عظما رفته به زبالدان تاریخ و مجتبی هم جاش اونجاست. حاجی خامنه‌ای رفت گرفت و زندان هم کشید. موجی مجتبی کوچولو کجا قایم شدی؟ بابا بیا بیرون، اذیت نکن، نه ترس، اینجا گربه نداره ها. آها پیدات کردم، تو اینجا قایم شده بودی؟ خبر تو خبر. مشنگستان این هفته رو با قمپوز سنگین این آخوند حکومتی شروع میکنیم. و حقیقتاً اوج مرجعیت مقام معظم رهبری و اقتدارش و تأثیرش در جهان به تنهایی به اندازه همه فقها و همه شهدای عصر غیبت کبراست. البته این خالی بندی ها زیاد تاریخ مصرف نداره، چون 2 قدم بعد مجبور میشن بالای منبر به شخصیت واقعی عظما اعتراف کنن. این قائد شهید ما رو میگن دستش به خون مردم آلوده است. کیا رو که کشته، اغتشاش کرد، کسانی که مسجد آتیش میزدن، کسانی که بسیجی رو کردن، تیکه تیکه کردن، اونا رو کشته. الان تو همون تلفاتی که اینا میگن 3300 تا تلفات بوده، 2400 تاش بسیجی و نظامی هست. یعنی نیروی انتظامی بیشتر تلفات داده. چون میگن یه ذره انصاف. از اون طرف بازار انتقام هم تو بین گله های بسیجی داغه و هر کدومشون از یه طرفی یه عربده‌ای میکشن. اگر شما میگویید ما باید فلان حقوقمون رو فلان اموالمون رو آزاد کنیم، بزرگترین دارایی ملت ما رهبری عزیزش بود. امروز حق این ملت دفاع از این جایگاه، از این سرمایه بزرگ با انتقام است و وظیفه مسئولین پیگیری اینه. از جوجه بدداه بسیجی گرفته، شنیدم که وارد ترکیه شده اگه اشتباه نکنم. الان بهترین وقته. الان یه مرد میخواد، یه مرد میخواد، یه جیگردار میخواد نماینده همه شیعیان امیرالمومنین بشه، خونخواه آقای ما بشه، خونخواه حاج قاسم بشه، انتقام همه رو بگیره انشاءالله. تا این مجری تیویریش بتونم از دستم برمیاد میرم ترامپ رو ترور میکنم. شک نکنید ملت ایران از این چیزا نمیترسن. ملت عراق رو نگاه بکنید، کارشناساشون هم وارد تحلیلای منقلی شدن و اینطوری برای همه خط و نشون میکشن. باید هزینه هر تهدید، نه حتی عملیات، هر تهدید رو باید آنچنان بالا ببریم که این دیگه جرأت نکنه تهدید کنه، چه برسه به عمل کردن. این یعنی چی؟ چطوری ممکنه؟ ما میتونیم این کارو بکنیم. تا زمانی که شما یک رو با یک جواب بدید، هزینه تهدید بالا نمیره. یک رو باید با 2 جواب، یک رو با 5 جواب بدید، اقتصادی جواب بدید، تو کل منطقه جواب بدید، تو تمام کشورهای تجاری جواب بدید. نیروهای مسلح ما توان دارن، این قدرت رو دارن. ما در بجان که وایسیم اگر اون مثلا برق ما رو زد ما برقشو بزنیم، نه، حتی اومد گفت میزنم، بگیم آقا پس نگیری، من تمام منطقه، نه فقط برق، اقتصاد، نفت، شهریان حیاتی، یعنی حتی شما میفرمایید تهدید رو با پاسخ جواب بدید. تهدید رو حتی چه برسه عملیات رو، تهدید رو باید ما با 1 رو با 3 و 5 جواب بدیم. اونم ضربه که داغ بکنه، اقتصادی. حالا که تا اینجا اومدیم، پیشنهاد این وزیر خارجه تروریست نظام رو هم بشنویم. اگر امریکایی ها جنگ بار 3 رو علیه ما آغاز کردن، با اولین شلیکشون پیشنهاد من این هست که ما جنگ زمینی رو آغاز کنیم. یعنی رزمندگان ما اقدام کنن به گرفتن پایگاه‌های امریکا در منطقه. توی تیویریش هم اینطوری به بسیجی‌ها روحیه میدن. خبر به من دادن
این تازه اول راهه، این تازه نوید یک راه بزرگ، یک انتقام سخته. همین امروز، همین الان خبر دادن که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی با 4 تا موشک بالستیک ناو آبراهام لینکلن رو این تازه بله خبر موثقه و همین الان خبر دادن. و البته بعد هم فیلمی از اخطار خطرناک شناور نظام تو مجازی پخش شد. به تمامی شناورهای رزمی سپاه اعلام می‌گردد ورود هر گونه شناور رزمی از کشورهای متخاصم به آبهای نیلگون خلیج فارس ممنوع بوده و در صورت مشاهده بیدرنگ مورد هدف قرار دهید. تمام. شاعرهای بسیجی هم برای که از قافله عقب نمونن اینطوری برای علل اصول مجتبی شعر بافتن. به خصم زندگی خوش حرام میخواهیم، علل اصول فقط انتقام میخواهیم. از اون طرف مهره‌های اصلاحاتی اینطوری زیرا به همین انتقام رو میزنن. این که شما بیاید داستان رو جوری تعریف کنید با آسیبی که مردم دیدند و بخواید این آسیب رو چند برابر کنید به اسم انتقام، هی کشور رو اینجاش تحت فشار قرار بدید، اونجاش رو تحت تحریم قرار بدید، اینجاش تحت محاصره قرار بدید، نهایتاً تمام زندگیمون به هم بریزه و در اسم رمز عقلانیت حقوق حقی ملت ایران رو دارید با آمریکا. حقوق حقی ملت ایران. اینجا هم تیوی ریش یه برنامه گذاشته بود که توش قدرت نمایی کنه، اما مجری برنامه کامنتی داد که آبروی نداشته نظام رو برد. آقا تو همین الانی که داری تشییع جنازه انجام میدی، تشییع پیکر مطهر حضرت آقا رو دارید انجام میدهید، همین الان رهبر این کشور حضور علنی نداره، حضور روی زمین نداره، یعنی یک شرایط امنیتی مثل انبیا که یه دور غیبت داشتن. شکست انبیا نیست. بدانید که توطئه دشمن، خرابکاری دشمن، حمله دشمن، ضربه دشمن هیچ اثری نخواهد داشت و به معنای واقعی کلمه دشمن هیچ غلطی نخواهد توانست بکند. خب سوال من اینه که غلطی کرده یا نکرده؟ استنباط اینه که خب بنا دیگه بالاخره خود حضرت آقای بیان کننده این سخنان رو به شهادت هیچ غلطی، یعنی اگر شما بیستید طرح و درست جلو ببرید او به اهدافش نمیرسه، شما به اهدافتون میرسید. معناش این در حالیه که کارشناس دیگه‌شون میگه اوضاع خطریه، باید فکر رهبر بعدی باشی. زدن یه سری جاها رو خراب کردن، باشه، خیلی خوب، اذیت کردن، خسارت زدن، باشه، ولی ما زدیم دیگه. خب باشه، دوباره میزنیم 40 روز دیگه جنگ، نه 6 ماه جنگ زدیم. و حرفش هم میدونی رو چه حسابی اینو میگه خیلی خوب، این دفعه آقا مجتبی خامنه ای بود که مثل پدر باشه جای او رو بگیره، دفعه دیگه کی داره به این فکر میکنه دیگه. حالا این وضعیت قمر در عقرب رو با این خالی بافی‌های این یکی کارشناس نظام مقایسه کنید. کشور سومالی رو خیلی، مثلا کنیا یا مثلا خیلی اینها ذخایر استراتژیک نظام هم به وقتش میان بیرون. الان در حوزه کنیا شما چقدر میدانید؟ در حوزه نیجریه چقدر میدانید؟ اینها ذخایری هستن که بعداً صداش در میاد. ما در سوریه جبهه مقاومت بیکار نبوده و وقتش برگه هایی داره که رو خواهد کرد. سنار بده آش و همین خیال باش. اصل داستان اینه که زلزله قیام تو راهه و نظام بعد جوری رفته رو ویبره.